मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे نیومدن وکیل متهم به این معناست که دلیل و مدرک معتبری نداره. به همین دلیل دادگاه با توجه به ادله موجود حکم صادر میکنه. و ناهید بیگم رو مجرم محسوب میکنه. آقای قاضی یه لحظه، من ازتون معذرت میخوام که دیر رسیدم. اگر دیرتر میرسیدید دادگاه حکم رو قطعی کرده بود. کاملا میفهمم، ولی به خاطر پیدا کردن مدرک مقدار تأخیر داشتم. پس آقای وکیل جلسه دادگاه رو شروع میکنیم. آقای قاضی من از موکلم چند تا سوال میپرسم. مانعی نیست. ناهید خانم، آیا میتونید بگید که اون شب خونه وقار یا همون ویکی چی کار میکردید؟ من رفته بودم باهاش حرف بزنم. شما چه حرفی میخواستید بزنید؟ به دادگاه هم بگید بدونن. اون دختر منو همش تهدید میکرد. با اون عکسایی که از دخترم داشت تهدید میکرد که توی فضای مجازی پخششون میکنه عکسا رو. بعدش چی شد؟ من وقتی به خونه اون رسیدم اون غرق خون رو مبل افتاده بود. منظورتون اینه که قبل از شما یکی رفته و ویکی رو به قتل رسونده؟ بله. آیا شما کسی رو دیدید از اونجا بیاد بیرون؟ نه خیر. خیلی ممنون. آقای قاضی از حرفای ناهید خانم به نظر میرسه که قبل از رسیدنش به اونجا شخص دیگه‌ای به خونه ویکی رفته و این حرف مدیر نگهبانان تو جلسه قبل تایید کرده بودش. دوست عزیزم ما اینجا بر اساس فرضیه پیش نمیریم. آقای قاضی اگه قبلا یکی دیگه اونجا بوده پس اون آدم کجاست و کیه؟ خیلی عجولی جناب وکیل، ولی امروز یه ذره صبور باشید. الان من مدرکی دارم که شما رو به تمام جوابای سوالتون میرسونه. شاهد در جایگاه تشریف بیارن. خب شما خودتون رو معرفی کنید. من بشیرم. در مورد ویکی چی میدونید؟ الو کیه؟ الو منم ویکی. آی ویکی تو چطور جرأت کردی به من زنگ بزنی؟ من از کی که دنبالتم. داداش چرا انقدر عصبانی میشی؟ چرا عصبانی نشم؟ میدونی چقدر من بدهکاری؟ داداش اصلا نگران نباش، همه پولاتو به زودی بهت میدم. تو باید یه کاری برام انجام بدی. چه کاری؟ باید آدرس یکی رو برام پیدا کنی. کیا؟ یه دختری که عکسشو الان برات میفرستم. من آدرس خونه اونو میخوام. بعدش هر چقدر پول بخوای بهت میدم. آی ویکی من دیگه گولتو نمیخورم. اول پولو بفرست بعد کار انجام میدم. باشه درسته. پس شب میبینمت.
من آدرس خونه پسرداییشو بهت میگم. تو فقط حواست به اونجا باشه. اون حتما دیدنش میره. آقا اون آدم خیلی پس فطرتی بود، دخترها رو اذیت میکرد. کارش تهدید کردن دخترها بود. خوب شد که ما اعتراض دارم جناب قاضی. اعتراضتون وارد نیست. شما هم مراقب حرف زدنتون باشید. باید احترام دادگاه رو حفظ کنید. آقای قاضی، من میخوام کتایون رو در جایگاه صدا بزنم. مانعی نداره. کتایون حاضر شود. پس شما این دختر رو میشناسید؟ بله آقا، ویکی گفته بود ایشون رو تعقیبش کن. منم آدرسش رو بهش دادم. خیلی ممنون. شما دوتا میتونید برید. جناب قاضی، دوست وکیلم چی رو میخواد ثابت کنه؟ این پرونده قتل ویکیه. اینکه اون چیکار میکرده چه فرقی میکنه؟ فرق میکنه و این خیلی مهمه آقای وکیل. آقای قاضی، ویکی یه آدم پست و منحرفی بوده. اون نه تنها یک بلکه چندین دشمن داشته. آقای قاضی، دوست عزیزم فقط داره وقت دادگاه رو میگیره. اون هنوز ثابت نکرده که موکل ایشون بیگناهه. آقای وکیل، شما امروز خیلی دست پاچه شدین. من که از اول جلسه گفتم که امروز باید یه خورده صبور باشین. آقای قاضی، من میخوام شاهد بعدی رو احضار کنم. مانعی نداره. شاهد بعدی حاضر شود. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. خب آقای شاکر، شما ویکی رو چطور میشناختین؟ من ویکی رو نمیشناختم. ولی شما چندین بار با اون دیدار داشتین. شما شبی که ویکی به قتل رسیده بود اونجا رفته بودین، درسته؟ اون که من رفته بودم پولم رو بگیرم. به این نکته دقت کنین. همین الان ایشون گفت که ویکی رو نمیشناسه، ولی الان میگه که رفته پولش رو بگیره. عالیه. اعتراض دارم جناب قاضی. بالاخره این دوست وکیلم با آوردن آدم جدید چی رو میخواد ثابت کنه؟ این فقط وقت گرانبهای دادگاه هدر میده و چیز دیگه نیست. من میدونم چی کار میکنم. پس اجازه بدین حرفمو بزنم. اعتراض وارد نیست. آقای وکیل، بذارید دادگاه با روند خودش پیش بره. خیلی ممنونم. خب آقای شاکر، تونستین پولتون رو پس بگیرین؟ نه خیر، من نتونستم ملاقاتش کنم. شما دروغ میگید. دروغ؟ چه نیازی دارم دروغ بگم؟ چون شما ساعت 10 به خونه ویکی رفتید، بهش حمله کردید و اونو کشتید. آقای شاکر، زمانی که ناهید خانم به اونجا رسید ویکی داشت نفسای آخرشو میکشید. جناب قاضی، این نتیجه پزشک قانونیه.
بفرمایید. ولی آقای قاضی، اینم ممکنه که عنایت خانم از قبل اونجا بوده باشه، چون اثر انگشتش روی آلت قتل موجوده. آقای قاضی، حضور این آدم اونجا هیچی رو تغییر نمیده. جناب قاضی، دوست عزیزمون فراموش کرده که این آدم در دوربین مداربسته آپارتمان دیده شده. خب آقا شاکر، شما میتونید بگید چرا وقار یا همون ویکی رو به قتل رسوندید؟ این چه حرفیه میزنید؟ من اونو به قتل نرسوندم. که اینطور؟ پس چرا زود از خونه فرار کردین؟ یه کار مهمی داشتم. اون شما رو بدرقه نکرد؟ اینو دیگه خودش میتونست بگه که چرا بدرقه نکرد. پس اون اسلحه رو از خونه آورده بودی؟ کدوم اسلحه؟ همونی که پیشتون بود. من اسلحه ندارم. اسلحه پیشتون بود. به من تهمت نزنید. نه، اسلحه پیشتون بود و اون از خونه آورده بودی. چه حرفیه که میزنید؟ اسلحه پیشتون بود و با همون اسلحه ویکی رو به قتل رسوندید. این چه حرفیه میزنید؟ من اونو با چاقو چاقو. نکته رو گرفتید آقای قاضی؟ آقای شاکر الان توی دادگاه اعتراف کرد که خودش ویکی رو به قتل رسونده. وگرنه این از کجا میدونه که ویکی با چاقو کشته شده، نه با اسلحه؟ چون قاتل اصلی خودشه. چه عجب، اینی اینقدر زود اومد؟ به به آقای رئیس، امروز راهتون رو گم کردی؟ راه رو من نه، بلکه تو گم کردی ویکی. دیگه خیلی طولانی شد. من پولمو میخوام همین الان. چرا انقدر عصبانی میشی ها؟ من که بهت گفتم پولتو بهت میدم. اوی، این چه طرز حرف زدنه ها؟ با من اینطوری حرف نزن. همش میگی پولتو میدم. از بس اینو شنیدم گوشام پر شده. کی پولمو میدی؟ اینو بگو کی. گفتم دیگه وقتی پول گیرم بیاد بهت میدم. گم شو از اینجا، برو بیرون. یالا. و اگه بگم که پولمو الان و همین لحظه میخوام چی؟ پس جواب منم اینه که من فعلا هیچ پولی ندارم. حالا برو گم شو از اینجا بیرون. ببین ویکی، تو با من نمیتونی این کارو کنی. پولمو بده وگرنه چی ها؟ حالا مگه پول حلال بوده که انقدر پیگیرشی؟ این که پول حلال بوده یا حرام الان بهت نشون میدم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وکیل مقتول، آیا حرفی برای گفتن داری؟ نه جناب قاضی. دادگاه با توجه به همه شواهد و مدارک به این نتیجه میرسه که وقار یا همان ویکی را شاکر علی به قتل رسانده و بیگناهی ناهید بیگم محرز و مسلم است. بنابراین دادگاه ناهید بیگم را با احترام آزاد می‌کند و همچنین شاکر علی را به حبس ابد محکوم می‌کند. ختم جلسه را اعلام می‌کنم.
حسنا الان میام. بیا تو عزیز دل بیلا. همین اتاق ساده؟ آره اتفاقا اینجا خیلی هم گرون بود. با چه سختی تونستم گیرش بیارم. یه کارم درست انجام نمیدی ولی ادعات خیلی زیاده. حالا این دفعه رو تو کوتاه بیا. مامانم هم من راضیش میکنم. تو چی فکر میکنی؟ من چرا اومدم اینجا؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که تو خیلی منو دوست داری، خیلی هم منتظرم موندی و من اینو درک نکردم. من قدرتو ندونستم. داری راست میگی نه؟ واسه گفتن همین پیشت اومدم. راستش من باورم نمیشه تمنا جون. پس باور کن بیلو جان که من دیگه میخوام با تو باشم. من خیلی تو رو اذیتت کردم، منو ببخش. نه خیر چی رو ببخشم؟ میدونی من امروز انقدر خوشحالم که حتی به مامانم میخوام این مژده رو. چی کار میکنی؟ چرا؟ خب باید به اونم این مژده رو بدم دیگه. بعدم میریم سورپرایزش میکنی. آخ راست میگی، به ذهن من نرسید. راستش توی اتاق بهم احساس خفگی دست میده. بریم تو تراس حرف بزنیم. عزیز دل بیلو، هر جا که بگی بیلو باهات میاد. بریم. من چرا قبلا این همه عشقو ندیده بودم؟ حالا مونده. بریم بیرون تو تراس. بریم. ممنونم. حسنا شما اینجا؟ راستش اومدم ازتون تشکر کنم. بفرمایید بشینیم. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. من اصلا بهتون نمیگم که این کار وظیفه‌م بوده، ولی از اینکه نگرانیتون تموم شد خوشحالم. آقا شهریار بهتون یه چیزی بگم؟ بله بگید.
میدونم ناراحت میشید، ولی من عمدن چیزی ازتون پنهون نکردم. اینکه من متأهلم. این اشتباه شما نیست حسنا. راست شما دخترای بهتری میتونید پیدا کنید، ولی اون دخترها که شما نمیشین. اما آقا شهریار، لازم نیست چیزی بگین لطفاً. آدم ها فقط یه بار توی زندگیشون عاشق میشن و لازم نیست اونی که حتما میخوان و بهش برسن. برای من همین کافیه که تو زندگیتون هر جایی که باشید خوشحال باشید. اگه من از شما یه خواهش کنم قبول میکنین؟ بفرمایید. شما با انی ازدواج کنید. اون دختر خیلی خوبیه، خیلی خوشبختتون میکنه. ازتون خواهش میکنم عشق منو مسخره نکنید. اگه این حرفو من بهتون بگم که علی رو ولش کنید و با من ازدواج کنید چی؟ من به جز علی به کسی دیگه ای نمیتونم فکر کنم. بعدتون اومد نه؟ بعدتون اومد؟ عشقه. خدا کنه عشق شما درست باشه. عشق اسباب بازی نیست که اگه خوشت نیامد بندازی تو آغوش یکی دیگه. من دیگه میرم. عمه شما، من داشتم میومدم پیشتون. من همه چی رو شنیدم حسنا. تو چه کارایی که برای ما میکنی؟ ببخشید، من نتونستم براتون کاری کنم. تو خیلی برای ما کارا کردی حسنا. من نمیفهمم که چطور این لطفتو جبران کنم. چطور منو میخوای ببخشی آخه؟ لطفاً منو ببخش. اینجوری نگو عمه. من خیلی در حقت بد کردم. شما جای مادرم هستین. یعنی مامانا نمیتونن دخترشونو دعوا کنن. پس از امروز من 2 دختر دارم. من دیگه هر غمی که سمت دخترم میاد خودم باهاش رو در رو میشم. معذرت میخوام عمه. من نتونستم شهریار رو واسه ازدواج با اینی راضی کنم. نه خیر دخترم، تو لازم نیست که نگران باشی. تو تقدیر اینی هر کی باشه اون با همون ازدواج میکنه. ازت ممنونم واقعا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چقدر منظره خوبی داره نه؟ چقدر ارتفاعش بلنده. آره ولی من خب از ارتفاع خیلی میترسم. تو به خودت میگی مرد؟ بعد از این ارتفاع میترسی؟ اینجوری هم نیست. بیا بریم داخل اتاق. من میخوام با حرفای عاشقانه بزنم.
همینجا بزن. نه باشه، تو منو دوستم داری؟ آره عزیزم، بدون تو هیچی ندارم. من میدونم که تو خیلی منو دوست داری. پدر بزرگ، یه خبر عالی دارم. داداشم اون وکیلو در جا کیشومات کرد. پسرم، من که از همون اول گفتم نوه من خیلی با استعداده. ها؟ بیا دهنتو شیرین کن، من خیلی وقت شیرینی گرفتم. بیا عزیزم، پسرم تو هم بخور. شهریار پسرم، تو خوشحالی مگه نه؟ بابا بزرگ شما همه چیو میدونی؟ بازم؟ من میدونم بابا جان، ولی تو چرا اینو قبول نمی کنی که اون از اولم مال تو نبود؟ انشالله اون که قسمتته به زودی میاد تو زندگیت. بابا بزرگ، انگار دیگه زندگیم متوقف شده. عزیزم، این زندگی اگه سختیاشو نمی داشت که زندگی نبود. به زمان اعتماد کن که میاد و میره. با رفتن یکی از زندگیت زمان متوقف نمیشه. شما چی داری میگین؟ یکی به منم توضیح بده. بابا بزرگ، میخواستم یه چیزی بهتون بگم. بگو. خواستم بگم واسه بلال خواستگاری دخترمه حسنا انی بریم. این دیگه چه خواسته ایه؟ بابا بزرگ، بلالم خودش میخواد. بلال، ببینم بلال، تو هم همینو میخوای؟ بله پدر بزرگ، منم میخواستم بهتون بگم. این که درسته شهریار، اما من قبل از تو چطور میتونم داداش کوچیک تو داماد کنم؟ نه بابا بزرگ، من دیگه نمیخوام ازدواج کنم. اما چرا؟ بابا بزرگ، مگه خودتون نمیخواستین من یه وکیل خیلی بزرگ بشم؟ من دیگه میخوام یه وکیل معروف بشم، درست مثل شما. از کی داری پنهون میکنی؟ تو میدونی که نوه من نه، بلکه پسرم هستی. من غم تو رو میفهمم. بابا بزرگ، این غم دیگه زندگی منه. نشنیدین میگن بدون تر شدن پاها نمیتونی دریا رو حس کنی؟ همینطور بدون تر شدن چشما نمیتونی عاشقی رو احساس کنی. شهریار، بابا بزرگ، من خوشحالم. شما هم لطفا نگران من نباشین. شما تدارکات آماده کنین که فردا بریم خواستگاری برای بلال. فقط از یه چیزی ناراحتم. از چی ناراحتی؟ که من جواب محبت تو با محبت نمیتونم بدم، چون من فقط عاشق علی هستم، نه تو. امشب اگه علی خودشم بخواد بازم نمیتونه که از من دوری کنه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे
IDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.